دودمان در فرهنگ‌های پارسی معنا شده دودمان، خاندان، خانواده بزرگ، پیرو. در اصل تلفظ پشتو، دودمان کلمه ترکیبی از واژه دود، رواج و قانون با تلفظ نرم و نه با تلفظ مشدد و که در دودمان کنونی است. در پیوند با من یعنی پسوند دارنده که شکل پارسی آن مند خوانده می شود و در مجموع هر دو کلمه با هم دودمان و معنی نظام من، دارنده قانون و اصل واحد، رسم و رواج واحد و هم ریشه. این نام اشاره به مجموعه از مردم و خانواده هایی است که از یک ریشه پدری بوده و در چوکات نظام و قانون خانوادگی خاص نسل در نسل زیستشان را جاری داشته و با همان نشان و نام زندگی می کنند، بیشتر به شکل قبایلی. این نام گرچه از نگاه لغوی پشتوی خالص است، اما در پشتوی کنونی واژه دودمان زیاد معمول نیست و در پارسی شکل تحریف شدهش مروج می باشد.